با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب همینجوری که در برنامه‌های اخیر متوجه شدید، ما یک کارزاری را انداختیم که از اول خرداد ماه شروع میشه و اون هم کارزار 10,000 قدم در روز هست که امیدوارم همه شما دوستان که تواناییشو دارید در این کارزار شرکت بکنید و حتی اگه خودتون هم نمیتونید اطلاع بدین به دوستان و آشنایان و فامیلا که هر کی در هر جایی از دنیا به تنهایی یا با دوست و آشنا و اقوام بتونه یا در یک مرحله یا در 2-3 دفعه در روز به تعداد 10,000 قدم در روز پیاده روی بکنه. برنامه مخصوص این کارزار رو با دلایل و شواهد علمی و نحوه و چگونگی انجام اونو براتون 2 هفته پیش پخش کردم که امیدوارم حتما اونو ببینید و حتما دوست دارم با همت شما این کارزار به خوبی انجام بشه. همینجوری که در برنامه‌های قبلی هم اشاره کردم، اینجور کارزارها معمولا بایستی توسط 10 گروه و 100 نفر افراد با یک برنامه‌ریزی خاصی انجام بشه، ولی خب از اونجا که متاسفانه فرهنگ کارهای داوطلبی در کشور ما خیلی پایین هست، تقریبا اینجور کارهای داوطلبی به اون صورت رونق نداره در کشور ما و در بین مردم ما. به همین خاطر بنده با آگاهی از این که حتی این کارزار شاید شکست 100% بخوره، ولی تصمیم گرفتم به خاطر آگاهی رسانی و اینکه یک پایه‌گذاری بشه برای آینده که افراد و گروه ها و انجمن ها و خیریه های مختلف از اینجور کارها بکنند، اینو شروع کردم و از اول خرداد تا آخر خرداد هر کسی در هر جایی 10,000 قدم در روز راه میره و هشتگ 10,000 قدم در روز رو استفاده بکنید. خب پس امیدوارم که همه شما عزیزان با یه همت خوبی این کار رو انجام بدین که فقط به خاطر سلامتی خودتون و همچنین آگاهی رسانی در بین مردم ایران است. توجه داشته باشین که حتی 500 نفر هم این کارزار رو انجام بدن و در سوشال میدیا و بین دوستا و آشنای خودشون اشتراک بگذارن و شیر بکنن، یهو به 10,000 نفر میرسه و اون 10,000 نفر باز به 10,000 نفر دیگه میگن. به همین راحتی یک کار خیلی کوچک میتونه تأثیرات خیلی بزرگی داشته باشه و از اونجا هم که بنده در این سالها در خدمت شما بودم، این برنامه را برای ارتقای سلامتی جامعهمون انجام دادم، دوست دارم از این طریق هم بتونیم یک گام بزرگی را برداریم. ولی همت و همکاری شما عزیزان و مخصوصا همکاران فیزیوتراپیست، رشته‌های توانبخشی، کاردرمانی، ارتوسپروتز، بینایی سنجی، تمام رشته‌های پیراپزشکی و همچنین همکاران رشته‌های متخصصین قلب و عروق، کاردیولوژیست ها و ارتوپدی، نورولوژیست، تمام و حتی بیماری‌های داخلی. دوستان میدونیم که پیاده روی حتی برای بیماری‌های داخلی هم خیلی مؤثره. پس امیدوارم که تمام متخصصین رشته پزشکی دست به دست همدیگه بدن و نه تنها خودشون در این کارزار شرکت بکنن که لازمه برای همه ماها، بلکه به بقیه هم توصیه بکنن، چرا که پیاده روی همونجوری که در اون برنامه هم گفتم به قول بقراط بهترین درمان برای انسان است. خب در این برنامه امروز در رابطه با آسیب‌ها و ناراحتی‌های کف دست صحبت می‌کنیم. همینجوری که می‌بینید مچ دست که برنامه‌شو داشتیم میتونه 10 آسیب به وجود بیاد. خود 10 استخونی که اینجا داریم قشنگ می‌بینید، یه ردیف استخون از اینجا میاد، یه ردیف هم از اینجا، باز یه سری مفاصل بین اینا خودشون هست و یه سری مفاصل با استخون ساعد داریم. باز این استخون ها هر کدوم یه مفصل با انگشت ها دارن که انگشت ها خودشون باز یه مفصل اینجا داره، یکی اینجا داره. پس میبینید که خیلی پیچیده است و 10 مفصل در کف دست و انگشت ها داریم و به همین خاطر هم میتونه آسیب هایی به وجود بیاد که یا ناشی از آسیب غضروف یکی از این مفصل هاست و یا آسیب به مایچه هایی که یه سری مایچه ها از اینجا میان تا به بالا که انگشت رو به داخل خم میکنن، این فلکسور میگن، مچ رو به داخل خم میکنن و انگشت رو به داخل، و یه سری هم هست که به عقب خم میکنن، اکستنسورها
که به این جهت خم میکنن، هم خود مچ و هم انگشتان، و به همین خاطر خیلی حرکات پیچیده‌ای توی دست هست و از طرفی چون دست یه سری تکنیک‌های مثل فاین موتوریک یا حرکت‌های خاص دقیق رو انجام میدیم، برفرض گرفتن یک سوزن یا گرفتن یک قاشق، چنگال، تمام اینا نکات خیلی خاص خودشو داره که میتونه علاوه بر این که حرکت‌های زیادی در انگشتان و مچ دست داریم، یه سری آسیب‌های هم با وجود بیاد. کنار این مایچه ها و بافتایی که گفتم، دهها لیگامنت و تاندون و اینا، یه سری مایچه هم بین این استخوان‌ها انگشتا با همدیگه هست که انگشتا رو به همدیگه دور و نزدیک میکنه. به همون خاطر دهها مایچه کوچک در کف دست داریم و دهها تاندون لیگامنت در هر کدوم از این قسمت‌ها که هر کدوم از اینا میتونن یک آسیب‌های به وجود بیارن. یکی از مشکلات اصلی کف دست و انگشتان که معمولا در سنین بالا با وجود میاد، آرتروز یا دیجنریت شدن این غضروف بین مفصلاست که انگشتا خم میشن و حالت بزرگ میزنه بیرون، برآمدگی ایجاد میکنه در دور مفصلها که این سیفنس و خشکی صبحگاهی دارن، درد مدام دارن، و یا یه سری جاهای به خاطر جراحی که آسیبی به وجود اومده یه سری مشکلاتی میتونه برای انگشتان دست به وجود بیاد، و یا شکستگی هایی که معمولا وقتی میافتیم اتومات دستا میره به زمین، باعث شکستگی میشه، یا ورزشکارانی مثل والیبالیستا، هندبالیست و راگبی و کشتیگیرا بعضا دچار مشکل ها و آسیب هایی در این ناحیه دست میشن که امروز میخوام به طور خلاصه یک سری تمرین ها و نکات خوبی رو در رابطه با مدیریت آسیب های مچ دست و انگشتان دست براتون بگم. برنامه مچ دست و کارپال تونل و برنامه آرنج و همچنین برنامه شونه و گردن و همه رو داریم، حتما با آنها مراجعه بکنید و اگه آسیبی مشکلی دارید حتما سودش رو خواهید برد. خب پس اگه به طور خلاصه به انگشتان نگاه بکنیم، همونجوری که اشاره کردم، یا به خاطر آرتروز یا به خاطر شکستگی ها یا آسیب های ورزشی به یکی از تاندون ها و بافت ها و یا شکستگی میتونه دچار بیماری ها و آسیب های مختلفی بشه که تمرین های اینا تقریبا برای همهشون به یک نحوی قابل استفاده هستن. فقط توصیه‌ای که میکنم در آن یکی دو هفته اول بستگی داره که آسیب چی باشه، یک مقدار استراحت بدیم به دستتون. اگه برفرض جراحی داشتین که خود دکترها و بیمارستان موقع قبل از ترخیص به شما توصیه میکنن، ولی در نهایت این فیزیوتراپیه که شما رو با تکنیک‌های خوب و متدهای درمانی خوب به بهبودی کامل میرسونه. پس در صورت امکان حتما پیش همکاران فیزیوتراپیست برید. از یک طرف دیگه همکاران کاردرمانی خیلی روی دست کار میکنن برای فاین موتوریک، مخصوصا تکنیک های خاص انگشتان و دست ها که در صورت نیاز میتونید با آنها مراجعه بکنید. و همچنین یک سری تخصص هایی داریم تو فیزیوتراپی هم که خیلی این روزها زیاده، هند تراپی میگن که کلا تخصص برای دست، که علاوه بر همکاران متخصص جراح و غیره، خیلی از فیزیوتراپیست هم میرن فقط تخصص کاریشون رو درمان‌های دستی میگیرن، چرا که همونجوری که اشاره کردم ده‌ها و شاید صدها آسیب میتونه در قسمت کف دست و انگشتا و غیره به وجود بیاد. خب بعد از این مقدمه میخوام بریم یه سری تمرین‌ها رو برای شما نشون بدم. پس همونجوری که اشاره کردم در اون یکی دو هفته اول یا به خاطر آسیب یا بعد از جراحی اینا استراحت و غیره نیاز دارین، ولی بعدش بایستی تمرین‌ها رو جدی بگیرید و الا خشکی و تورم در هر کدوم از این مفاصل میتونه ماه‌ها و سال‌ها رکاوری شما رو به تأخیر بندازه. اگه به موقع این حرکت این مفصل برنگرده سر جاش، دیگه این لیگامنت هایی که این دو تا استخون رو به هم وصل کردن خشک میشن و اون موقع خیلی مشکل میشه، مخصوصا مچ دست که چون ده‌ها استخون ریز داریم اینجا و حرکت هر کدوم از اینا اگه به خاطر عدم تمرین و حرکت به تأخیر بیفته بهبودیش، اون موقع میتونه مشکلات زیادی رو براتون پیش بیاره. پس با این مقدمه امیدوارم که
با آگاهی کامل به مدیریت تمرین‌های انگشتان دست بپردازید و اگه احیانا مچ دست یا کارپال تونل یا تنیس البو یا آسیب‌های ساعد و شونه هم دارید، حتما به برنامه مربوطه مراجعه بکنید. خب پس همینجوری که اشاره کردم برای انگشتان دست هم 10 تمرین میتونیم انجام بدیم بر مبنای دردتون، اندازه درد و اینکه چه دلیلی باعث ایجاد این درد شده، باعث اینا را در نظر داشته باشیم و یه سری تمرین‌های خیلی خوب و سالم و بدون هیچ عارضه جانبی براتون نشون میدم که امیدوارم اینا رو به طور روزانه انجام بدین. خب اولیشو شروع میکنین یکم حرکت‌های مچ قشنگ چرخشی کامل، بیگ سیرکل پلیز، میچرخونید چون میدونیم که همونجوری اشاره کردم مایچای انگشتا از ناحیه ساعد میان به پایین و به همین خاطر مچم باعث انجام بدیم. یکی بعدی بالا و پایینه که قشنگ خیلی راحت هر کدوم از اینا رو 30 دفعه انجام بدیم و بیرون و داخل که کمک خیلی زیادی میکنه. بعد یکی بعدی خیلی راحت مشت میکنید و باز میکنید. اینا در واقع نرمشی هستن هنوز که انجام میدین. بعد یه سری تکنیک های خیلی خوب که خودتون میتونید خونه انجام بدین، باز همون تکنیک های ماساژه که برفرض بسکی داره کدام انگشت باشه و چجوری باشه، که اگه برفرض انگشت 60 رو بخوایم بگیریم، اینجا رو میگیرید قشنگ، اما اینجا رو بگیر و فشار بده، فشار بده، محکم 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 محکم‌تر. ببین قشنگ، ببین این زاویه رو که نگاه بکنید یک هفت مانند یک زاویه اینجا درست میشه بین این دو تا استخون. انگشتتون رو میذارید و قشنگ این آخرش رو ببین الان فشار که میدی و باید یکم دردش زیاد باشه. این مایچه خیلی همیشه تنزه به خاطر کامپیوتر و تلفن و غیره. یه 20 ثانیه انجام میدید و تکرار میکنید و اگه جاهای دیگه مثل کارپال تونل اینا بود، باز خودتون اینجا فریکشن انجام میدین و اینور همینجور حالا خودت انجام بده، اما که مردم خونه خودشون انجام میدن نه، معمولا لاترال میدیال لایک دیس. ببین اینجوری فشار میدیم محکم و روی تاندون رو انجام میده. حالا فرض کنیم برس این انگشته اینجا رو میگیرید و قشنگ این حالت رو انجام میدین. اینجا نشون بده که دوربینم ببینه اینجوری، یا برفرض اگه اینجا این بند انگشته اینجا میگیرید و قشنگ انجام میدین. یه تکنیک دیگه ای که خیلی خوبه و مفیده تراکشنه یا دیسترکشن. ببینید این انگشت مثلا بزرگ شماست، اینجوری میگیرید و به این حالت میکشید. این در این راستا باشه که خط صاف باشه و محکم بکش، محکمتر محکمتر. آفرین. حالا اگه این بند انگشت اینجاست، این سر انگشت رو میگیرید اینجوری قشنگ میکشید، قشنگ نشون داده میشه. ببین حدود نیم سان شما میتونید تمام این انگشت رو بکشید به این ور و نگه میداریم 20 ثانیه. بعد این نشون بده. ببینید پس اینجوری بدن ریلکس، این آرنج اینجا بیاد، میکشید، نگه میدارید 20 ثانیه و 2-3 دفعه تکرار میکنید. سعی کنید از حرکت‌های زیاد و غیر اصولی خودداری بکنید که باعث آسیب نشیم به دستتون. یک تکنیک دیگه که خیلی خوبه، این اینجا انگشت رو فیکس میکنید و اینو فقط حرکت میدید. این زیر اینجا اینو شروع بکن، اینجا رو میگیرید و اینجا رو خم و راست میکنید. ببین این دیگه فقط سگمنتال کار میکنیم. این معمولا انگشتای بغلش هم شاید تکون بخوره، نگران نباشید، یه سری مایچه از اینجا به هم دیگه وصل میشن. ببین و میرید همینجوری برای همه انگشتا. یکی بعدی بعد میایید طبقه پایین، در واقع قسمت پایینی اینجوری میگیرید، خم و راست میکنید. آفرین. 20 دفعه هر کدوم از اینا رو بسکی داره کدوم انگشته همونجوری که گفتم انجام میدین که خیلی تکنیک خوبیه. عالی. و اون یکی حالا اینم ببینید اینجوری میگیرید و مخصوصا برای آرتروز که خیلی زیاده در سنین بالا، معمولا افراد مثلا وقت دارید، مهم اینه که بدونید چه کار بکنید، که خیلی سوال هم همونجوری اشاره کردم برای بنده زیاد میاد در رابطه با آرتروز انگشتای دست. خب اینا یه سری تکنیک. یکی تکنیک دیگه که خیلی خوبه، اینو از اینجا اول شروع میکنه خم کردن انگشتا با هم دیگه. close the finger please. اوکی. اینو اول این بالا رو خم میکنید
ببینید بعد میایین پایین همجوری خم میکنید، ادامه میدین تا میاد اونجا خم میشه و بعد مشت میکنید. دوباره به همون حالت ببینید اول قسمت پایین باز شد، بعد میره بالا، آفرین، و اون قسمت بالا را باز میکنید. در واقع تقویتیه این. ببینید از اینجا let's do it together again. اون بالا را خم میکنید tense more بعد میایم پایین تا به آخر میرسه و مشت میکنید. دوباره از پایین این قسمت پایین رو اول باز میکنیم، بعد میریم بالا تا به آخر میرسید. یکی بعدی که خیلی خوبه، اینجا دست رو میگیرید، بعد از اینجا خم میکنید قشنگ یکم پایین تر، آفرین، نه just like this اما آفرین. ببینید این حرکت خیلی خوبی انجام میدین که خیلی no don't bend the yes just up to there. خیلی تمرین خوبیه اینم. تمرین دیگه ای که خیلی خوبه، بسکی داره کدام انگشته، از بغل باز بکنید و ببندید به طرف بیرون سایدویز. آفرین، قشنگ باز میکنید و میبندید. یه سری تکنیک های دیگه که خیلی خوب هست، رزیستنس اکسرسایز. خودتون به انگشت برفرض این انگشت درد میکنه، اینو اینجوری میگیرید و فشار میدید، پوش داون. آفرین. بعد یکی بعدی فشار میدین، نگه میدارید حدود 20 ثانیه 30 ثانیه و 3 دفعه 4 دفعه تکرار بکنید. یکی بعدی فشار بدین، نگه دارید، فشار بدین، نگه دارید، فشار بدین، نگه دارید. حتی اگه لازم شد این وسط ها رو هم تقویت بکنید. ببین انگشت رو میذارید وسط و حالا فشار میدین به طرف همدیگه این دوتا انگشت رو، بعد دوتای دیگه رو فشار میدید. You can use this finger as well. push. آفرین. و یکی بعدی. یه تمرین دیگه که خیلی خوبه، با انگشت شستتون میارین به این میزنید، بعد دوباره به این وسطی، بعد به انگشت یکی دیگه و به انگشت کوچک و اینو همینجوری میایین تا آخر. پس دوباره از اینجا برمیگردین به این میزنید، بعد به این، بعد به این، بعد به این و دوباره میرین همینجوری تا قسمت دیگه. ببینید اینا خیلی تمرین مهمیه. یک سری وسیله های دیگه هست مثل همچین گیره هایی که میتونید استفاده بکنید. ما اینم بزن برای تمام انگشتا خوبه. یه 2 تا 10 تا میتونید اینا رو بزنید و روز در میان باشه. این تمرین تقویتی رو هر روز انجام ندید که فشار زیاد نشه. اگه خیلی قوی بودین و ورزشکارا اینا میتونن 2 تا انگشت رو اینجوری استفاده بکنن که بیشتر تقویت بشه. حتی یک انگشتی هم میتونید استفاده بکنید که نیروی بیشتری وارد بشه. اینا رو بایستی خودتون به طور خیلی خوب بیشتر بکنید. یکی بعدی یه سری تمرینا برای ما اینجا واسه پشت میز لطفاً. روی میزی جای دست میذارید و در این حالت بالا و پایین بیار. آفرین. مچ ساعد حرکت نکنه، فقط مچ دست. خود این گریپ الان گرفتن اون دنبل خودش باز تمرین خوبیه، منتها همونجوری اشاره کردیم مایچ‌های بالا رو باید تقویت کنیم. بعد در این حالت برعکس میبریم بالا و پایین. 2 تا 15 تا روز در میان انجام میدین و در این حالت هم میتونید انجام بدین 2 تا 15 تا. 15 تا اول رو با وزنه سبک، بعد 15 تا دوم با وزنه یکم سنگین‌تر انجام میدین. دوباره همون تمرین رو. یا 2 هفته اول اگه بر مبنای درد و شرایطتون با وزنه کم شروع بکنید، بعد کم کم برین وزنه سنگین‌تر. بیشتر از اینم 2 کیلو هم نیاز ندارین شما. یک تمرین دیگه خیلی خوبه، در این حالت میچرخونید داخل و بیرون. خیلی 2 تا مایچه اینجا داریم که اینا همه کمک میکنن. حتی تحقیقات زیاد اشاره کردن بایستی حتی برای انگشتای دست میسری تمرینا برای ناحیه شونه و گردن انجام بدین که برفرض اما اون کافیه. بیا یه دقیقه اینم نشون بده. اونو بذار leave that come here please. دستاتون رو اینجوری میذارید
قشنگ فشار میدیم به عقب. آفرین. بعد میریم بالا و پایین. فشار بده. push all the way backwards. آفرین. now all the way up and down further up. خیلی تمرین خوبیه که رابطه ای هست بین نایه پشت گردن و دستا. حتی اگه میخواین تقویت بیشتری بکنید، این تمرین دیگه خیلی خوبه که این حالت رو انجام میدیم بایسپس منتها با چرخش. خیلی عالی. و اگه اینا رو روز در میان انجام میدیم مطمئنا نتیجه خیلی خوبی گرفتیم. چند تا کششی هم آخر کار انجام میدیم. یکی اولی برای کششی ها اینو اینجوری میگیرید، میکشید، 20 ثانیه 30 ثانیه نگه میدارید و 2-3 دفعه تکرار میکنید. بعد انگشتا رو یکی یکی میگیرید و میکشید، 20 ثانیه نگه میدارید، 3 دفعه تکرار میکنید. یکی بعدی و همینجوری میرین تا به آخر. و حالا برعکسش از این ور میگیرید، آرنج صاف باشه، اینجای دست یکم بالاتر بگیر. آفرین که قشنگ از خود مفصل خم بشه. 20 ثانیه. و یکی بعدی اینو بگیرید اینجوری، قشنگ انگشت رو بذار بالای این و به طرف پایین قشنگ فشار بده اینجا. آفرین. این حالت رو فشار میدین. یکی بعدی این انگشت رو میگیرید و تا آخر خم میکنید، صاف باشه انگشت. آفرین. انگشت بعدی میگیرید، فشار میدید، انگشت بعدی میگیرید، فشار میدین، 20 ثانیه نگه میدارین، 3 دفعه تکرار میکنید و این یکی میگیرید، فشار میدین، نگه میدارید. خب یکی بعدی 2 تا دست رو اینجوری رو هم بذارید، فشار بدید، قشنگ 20 ثانیه نگه دارید، 3 دفعه تکرار بکنید، شل میکنید و تکرار میکنید. حالا یکی بعدی در این حالت خیلی یواش میچرخونید از پایین به بالا و برعکس. خیلی خوب. پس امیدوارم که این تمرین‌ها رو به طور مداوم انجام بدین. آسیب پیش میاد، ناراحتی پیش میاد، نگران نباشید. توهم ورمون نداره. متاسفانه تو بیماری بارها گفتم درد آدمو خیلی عصبانی میکنه، ناراحت میکنه، فکر میکنه چه خبره، در صورتی که همه آسیب‌ها با مدیریت خوب قابل درمان هستن. خیلی متشکرم از اینکه به این برنامه توجه کردین. کارزار 10,000 قدم ما رو فراموش نکنید، به همه دوستانتون معرفی بکنید که در این ماه خرداد همه به سلامتی خودمون و جامعهمون بیفزاییم و از همه مهمتر، همونجوری که اشاره کردم، فرهنگ سازی بکنیم برای ماه‌ها و سال‌های آینده و نسل‌های آینده که در این جور مواقع مردم همت بکنن و پیاده‌روی را هرچه بیشتر در زندگیمون داشته باشیم، به اضافه سایر فعالیت‌های ورزشی و فیزیکی. خب در اینجا به پایان برنامه رسیدیم. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. روز و شب خوش. خدا نگهدار.